ما درباره قرآن بارها گفتیم، بارها شنیدیم که قرآن کتاب زندگی است. اگر آحاد بشر قواعد زندگی رو با قرآن تطبیق بکنند، سعادت دنیا و آخرت نصیب اونها خواهد شد. مشکل ما این است که این کار رو نمی کنیم. مشکل ما این است که ما زندگی رو با قواعد قرآن تطبیق نمی کنیم. مثل کسی که به پزشک مراجعه میکنه و نسخه پزشک رو میگیره لکن به اون نسخه عمل نمیکنه. این مراجعه به پزشک بدون عمل کردن به نسخه اثری نخواهد داشت. امروز وضع ما اینجوریست. قرآن هم کتاب علم و معرفت است، یعنی دل را و اندیشه انسانی را سیراب میکنه. اون کسانی که اهل معرفت آموزی هستند، قرآن برای اونها یک سرچشمه تمام نشدنی است. لکن علاوه بر اینها قرآن دستور زندگی هم هست. قرآن علاوه بر جنبه معرفتی و معرفت آموزی دستورات کاربردی دارد برای زندگی، یعنی محیط زندگی رو آباد میکنه، زندگی رو از امنیت و سلامت و آسایش برخوردار میکنه. یهدی من اتبع رضوانه سبل السلام، راههای سلامت را، راههای امنیت را، راههای آسایش در زندگی رو به انسانها نشان میده. انسانها دست به گریبان ظلم و تبعیض و جنگ و ناامنی و لگدمال شدن ارزش‌ها در طول تاریخ بودن، امروز هم هست. راه علاج اینها قرآنه. اگر به قرآن عمل کنیم همه این مشکلات برطرف